فرات یعنی آبی که اسمش آب فراته، لازم نیست توی رودخونه بره غسل کنه. آبهای کربلا و نجف و اشرف و کربلای معلا همش آب فراته. حتی توی حمامهای کربلا و نجف اشرف و کربلای معلا، حتی تو خونه ها، چون این اسمش آب فراته، مثل آب دجله که سامرا و بغداد و کاظمینه اینا آبها آب دجله است. اون روایتی که همین در فرات لازم نیست توی رودخونه فرات بره، یعنی با آب فرات بره. حالا اگر رفت دم رودخونه فرات و نرفت تو رودخونه، یه ظرف آبی دل و آب گرفت از فرات بیرون رودخونه غسل کرد. مقصود اینه تو بعضیش هم نداره که تو فرات، تو بعضی روایتش داره به آب فرات، که این یعنی این آب ملاکه. حالا نه اینکه الا تو رودخونه بره، تمام آبهای اونجا آب فراته.